یک نفر تاجیک که برای خبرگیری نزدیکانش از ولایت سمره روسیه به تاجیکستان آمد، شب ششم به هفتم مارس امسال در حمام شهری کنی بادام درگذشت. کمال جان ناظروی 10 ساله 2 هفته پیش به زادگاهش آمده بود. او همراه والدانش در روسیه میزیست و در همانجا تحصیل میکرد. در دادستانی شهری کنی بادام به رادیوی آزادی گفتند که تحقیق حادثه را شروع کردند و به این خاطر به در حمام قلف زدند. فاضل جان ناظروف، بابای کمال جان ناظروف، روز 13 مارس در صحبت با رادیوی آزادی گفت 4 سال اخیر نبیرش را ندیده بود. او گفت نبیرش برای دیدار بینی آمد و این آخرین دیداری آنها شد. فاضل جان ناظروف گفت بعد از آمدن پسر و کلینش از روسیه، نبیرش را روز 8 مارس به خاک سپردند. دادستانی شهری کنی بادام میگوید تحقیق حادثه را شروع کردند. یک مقام دادستانی روز 13 مارس در صحبت با رادیو آزادی گفت با سبب خلل نرسانیدن به جریان تفتیشات نمیتواند جزئیات را آشکار کند، اما به قبل این همصحبت رادیو آزادی آنها به در حمام محله زربید مهر زدند و تا انجام تفتیشات در آن بسته میماند. مرگ مرموز نورس 10 ساله پس از رفتن به حمام جمعیتی ساکنان دهه پگی مدرسه شهر کنی بادام را نگران کرده است. نزدیکان کمال جان ناظروف میگویند او از سلامتیش شکایت نداشت و به یگان بیماری نیز گرفتار نبود. فاضل جان ناظروف، بابای کمال جان ناظروف میگوید وضع سلامتی نبیرش خوب بود و دوام 1 هفته که در تاجیکستان بود باری از سلامتیش شکایت نداشت.